رتل القرآن ترتيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امروز به توفیق الله سبحانه و تعالی حرف شین را به معرفی میگیریم. مخرج اللسان حرف شین. حرف شین از زبان نطق می شود من وسط اللسان مع ما يحاذيه من وسط الحنك. حرف شین وسط زبان امرای وسط کام. طبعا حرف شین و حرف جیم و حرف یا وسط زبان و کام. البته فرق بین حروفی است که در جیم میچسبه وسط لسان، اما در شین و در یا مسافه باقی مانه. بیایی که حرف شین را از لابلای صفاتی که حرف داره بشناسیم و طریقه نطقش را انشاءالله تعالی با شما شریک میسازیم. الهمز حرف شین بنده های عزیز از حروف همس است، هوا داره. وقتی که حرف از حروف همس شد هوا پیدا کرد صدا ضعیف می شود. الرخاوه صدا دش قطع نمی شود. اینجا ببینن همس یعنی نفس یا هوا امرش جریان پیدا میکنه. رخاوه صدا قطع نمی شود، جریان پیدا میکنه. الاستفال حرف باریک است یعنی پر نطق نمی شود. انفتاح طبعا وقتی که از استفال باشه انفتاح دور است، بخاطر که ما حروف استعلا داریم، باز در حروف استعلا حروف اطباق داریم. انفتاح ضد اطباق است یعنی باریکتر. الاصمات از جمله حروفی است که با آسانی نطق نمیشه مثل حروف فرام اللب. التفشی مهمترین صفتی که در شین است. تفشی است که انتشار صداست در داخل دهن. اگر صدا در داخل دهن انتشار پیدا نکنه حرف شین مشابه حرف ژ میشه. خب میایم به حرکات حرف شین. ش، شو، شی، اش. شما ببینید در حالت سکون اگر انتشار صدا یا هوا که در داخل دهن انتشار پیدا میکنه بنشه و به ژ تبدیل میشه. اش، اج، اش، اج. کوشش بکنیم که حرف شین را از لابلای صفاتی که خدمت شما عرض کردم که همس، اصر، اخوات، استفال، انفتاح، اسمات، تفشی. شاکرا، شاکرا، مثل شکورا. شیء يهدي إلى الرشد ولن نشرك، مثل لو نشاء. همچنان فلولا تشکرون. شاشوشی اش. کوشش بکنیم که هوا بند نشه و الا حرف شین به ژ تبدیل می شود. شاشوشی اش. خاصتا که بعد از حرف شین الف واقع شود متوجه باشیم که اجزای ما پرش میکنن میگن شا نه شا. شاشوشی اش. بارك الله فيكم ورفع الله قدركم. رتل القرآن ترتيلا.